7 روز پیش من یه کامیونیتی گذاشتم و ازتون خواستم گرونترین چیزی که تو سوپرمارکت میفروشن و شما عاشقشی رو برام کامنت کنید. شما هم 745 تا کامنت برام گذاشتید و من از بین اونا 12 تاشو انتخاب کردم و امروز میخوایم براتون تستشون کنیم. گرونترین چیز توی سوپرمارکت اینه. یه 10 کیلوییش میشه 1,200,000. خیلیاتون هم تو کامنت ها نوشته بودید اگه هندی باشه میشه 600,000 تومان یه گونی برنج 10 کیلویی. اگه ایرانی باشه میشه 1,200,000 تومان. پس گرونترین اینه. تمام اینا شده 1,200,000. یعنی اون یه گونی برنج شده 1,200,000، تمام اینا هم شده 1,200,000. از گرونترین گرونترینا میریم به سمت ارزونترین گرونترینا. امیدوارم فهمیده باشید چی گفتم. قبل از اینکه شروع کنیم، ما اینجا یه مجری داریم، خواهرمه، داره کمکم میکنه. میخوای بیا یه سلام بده؟ سلام. بچه‌ها خواهرم، خواهرم بچه‌ها. سلام. کامنت اول گفته کره بادوم زنی جیپ گرونترین سوپرمارکت. دقیقاً درست گفته. گرونترین قلم تو سوپرمارکت کره بادوم زمینی اکسترا کرانچی جیف، 450 گرم وزنشه و یکی از گرونترین چیزاییه که شما تو سوپرمارکت میتونید پیدا کنید. البته هر سوپرمارکتی نداره. میدونی منظورش اکران چیه؟ فکر کنم تیکای بادوم زمینی داره. آفرین بر تو. تیکای بادوم زمینی مشاهده کنید. خب کره بادام زمینی چی؟ که توی کامنت ها گفتید چقدر شوره نسبت به کره بادوم زمینی. روش نوشته سدیم 110 گرم. چه خبره؟ خوشم نیومد. خب برو برای بعدی. مغز پسته نبکی سنجابک 130 تومنه. 130 تومن؟ 153,000 تومنه. بله همین یه ذره. فقط خندتون میگیره اگه ببینید چند تا دونه پسته توشه. صندلی رو هم من گرو. همینه 153,000 تومن. کیلوی چند حساب میکنید با ما اینو؟ کیلوی 3,000,000 تقریبا دارن حسابش میکنن. برای خیلی خوشمند. ببین اصلا خیلی خوشمند است. مزه پسته میده. کامنت بعدی گفته میگو سخاری خیلی دیگه. توی اقلام سوپرمارکت یا میگو منجمد هست یا میگو سخاری. من میگو سخاری خودم به شخصه دوست ندارم و اینا هم چون میخواستم بعدن حالا بخورم و الانم میدیم سرخ کنن یه ذره برامون بیارن مادر عزیز و گرانقدرمون، میگو منجمد گرفتم و قیمتش هم 145,800 تومنه. چند گرم؟ 200 گرم. حالا میدیم سرخ کنه جلوتر تستش هم میکنیم. خب بعدی چیه؟ بریم برای کامنت بعدی. بستن ژلاتوی پسته کاله به قیمت 120,000 تومن. داریمش اینجا. شاید فکر کنید الان یه بستنی بزرگه مثلا 2-3 کیلوه، ولی نه، بستنی ژلاتوی پسته کاله فقط و فقط 400 گرمه و به زور به دو نفر میرسه. مگه چه مزه‌ایه که اینقدر گرونه؟ واقعا نمیدونم. ولی فکر کنم آها وایسا ما اینجا پسته هم داریم. میتونیم پسته هم بریزیم روش. بستنیه ژلاتوه پسته‌ای با مغز پسته بخوریم. خوشمزه است. خدایی بذار بدون پسته هم بخورم. ببین مزه پسته میده، ولی نه اونقدر که 120,000 تومن پولش باشه. بابا چرا هرچی پسته توشه اینقدر گرونه؟ مگه ما خودمون صادر کننده پسته نیستیم؟ مگه رفسنجان این همه پسته نداره؟ بچه چرا اینقدر پسته گرونه اینجا؟ همینی که هست هست. ببین من اگه از 1 تا 10 بخوام این بستنی نمره بزنم، نمره بیشتر از نمره 8 نمیتونم بهش بدم در بهترین حالت. بریم بعدی. ساندویچ سرد روست بیف رو تست کن. اینم از ساندویج کاپو کاله روست بیف با گوشت 90%، یعنی 90%ش گوشته، 104,800 تومن. البته این مدل ساندویج های سرد مثلا 50-60 تومن 70 تومن، مثلا مدل های مختلف مرغ ژامبون و اینا هم داره، ولی این گرونترینشه که 104,800 تومنه. درسته یا نه؟ بله. همین خدایی میشه قبول کرد، گوشتو ازش میشه قبول کرد.
واقعا چیز افتضاح خوشمزه ایه. یعنی شما وقتی خیلی گشنه‌ت باشه این ممکنه خوشمزه ترین غذای دنیا برات باشه، ولی اگه سیر باشی یا مثلا زیاد احساس گرسنگی نکنی و دلت ساندویچ روست بیف بخواد، اینو بهت پیشنهاد نمی کنم. باید بری ساندویچ خانواده توی ستارخان روست بیف اونا رو امتحان کنی که یه شعبه هم تو نیلوفر داره. چه تبلیغی کردم برات محمود، برو عشق کن. خیلی خوشمزه. خوشمزه؟ خب برو کامنت بعدی. هایت خارجی 70 تومنه. البته مانستر هم خیلی گفته بودن تو کامنت ها. بله ما اینجا هم هایپ داریم که تو کامنت ها گفتی، هم مانستر. البته هایپ خارجی. هایپ ایرانی 35 تومنه، 35 تومنه قیمت مصرف کننده داره، ولی هایپ خارجی قیمت مصرف کننده نداره و هر قیمت پرت و پلایی میتونن بهتون فرو کنن، پس مراقب باشید. قیمتش بین 60 تا 70 هزار تومان معقولانه است. اگه 75 هم بهتون دادن بخرید، اشکال نداره، ولی دیگه از اون سوپرمارکت خرید نکنید. بذار بخورم ببینم چه مزه‌ایه. ترشه و خیلی خوشمزه است. خیلی خوشمزه است. 70 تومان می‌ارزه. اینو بهش نمره 10 میدم از 10. قرار نبود نمره بدم ولی دادم دیگه، طبق معمول نمره بازی و این داستانا. راجب نوشیدنی مانستر یه ویدیو کامل درست کردیم که 10 تا از بهترین طعم‌های مانستر رو توش تست کردیم. لینکش این بالا براتون میاد. اگه به نوشیدنی مانستر علاقه دارید میتونید برید اون ویدیو رو هم ببینید. خیلی جالب بدونید که این هپی مانستر، اینا که مشکیه و ام سبز داره، توی افغانستان تولید میشه. آره همین بغل خودمون کشور افغانستان، شرکت کوکاکولای افغانستان اینا رو تولید میکنه. از اینجا میشه فهمید اورجیناله که روی این تشتکیش یه دونه ام هست، اون غیر اورجیناله رو تشتکیش ام نیست. قبلا خورده بودم. باله. به هپی مانسترم نمره 8 رو میدم. قبلا هم خوردم، دوستش دارم. بریم بعدی. کامنت بعدی گفته که مخلوط ترش سنجابت خیلی خوبه، حتما تستش کن. در واقع کوکتل ترش 70 گرمی سنجابت. قیمتش 60000 تومانه. یه نوع آجیل به حساب میاد. قسمت زیادیشو کیوی تشکیل داده. اینم هست که نمیدونم چیه. آلبالو خشک، هلو خشک و زردالو خشک. همون تئوری بچه عاشق اینه، ولی من تا حالا نخورده بودم، اولین باره. اینجا رو یه دونه بادوم درختی، نه دوتا دونه بادوم درختی توش بود کلا. بعد اسم خوشم گذاشته آجیل. ولی چقدر خوشمزه است. این نارنجی ها چیه؟ اینا؟ نمیدونم. آیسا آلوه، آلو خورشتی ها هم خوشمزه است اینم، ولی گرونه. یه بار میتونید تستش کنید به نظر من. میوه خشک سنجابت 50 تومنه ولی میوه خشک سنجابت. البته اون قبلیه کوکتل ترش بود بچه ها. این میوه خشک میکس هوایی سنجابک 40 گرمه و قیمتش هم 57000 تومنه، نه 50 تومن. اون دوست عزیزی تو کامنت ها نوشتی. این چه باحالتره، نارگیل داره توش. چه باحال، چه بوی خوبی میده این. یه دونه بادوم هندی، باورم نمیشه. یه دونه بادوم درختی اینجا رو باش. دو تا بادوم درختی، سه تا، چهار تا، پنج تا، شش تا، یه بادوم هندی دیگه، بقیهش هم که میوه خشکه، نارگیل. آخ من عاشق نارگیلم. وای. و اینم که سیبه دیگه. آیا این باحال‌تر از اونه به نظرم، با اینکه وزنش کمتره، ولی به نظرم این باحال‌تر از اون بود. میارزه یا نمیارزه به نظرت؟ نمیارزه. نمیارزه؟ تو 57000 تومان داشتی چه خوراکی میخریدی؟ ترجیح میدادم دو تا بادوم زمینی بخرم. خب آفرین، دو تا بادوم زمینی سرکه مزمز. آفرین. خب قبل از اینکه بریم سراغ کامنت بعدی، مامانم اون میگوه رو درست کرده، آورده اینجا. من فکر کنم آخرین باری که میگو خوردم همون مربوط میشه به ولاگایی که رفته بودیم جزیره لابان. خب بذار ببینم چه مزه‌ایه. چقدر نرمه، چقدر خوشمزه است میگو. بعد تازه کلی هم خاصیت داره، آتشخال خوراکی حلبوله نیست. میگو برای من سفیده. لایک 10 از 10. اینکه 50. بریم بعدی. چیپس دلمزه دلمزه بزرگ. چیپس دلمزه
با طعم فلفل سیاه، هم تو پارت قبلی بود که ارزون‌ترین خوراکیایی که شما عاشقش بودید رو تست کردیم، چون کوچیکش 18 تومنه، 18 تومن یا 24 تومن دقیق نمیدونم، بزرگش ولی 52,000 تومنه، نسبت به قیمت یه چیپس خیلی بالاست. خانم ها مقدم ترن. حقیقت چون میخوام بهتون بگم، من این چیپس رو زیاد دوست ندارم. حالا چرا؟ چون سفته و من چیپس نرم دوست دارم، ولی فلفل سیاهش خیلی خوشمزه است. بعدی رو بذار خودم حدس بزنم، تریپل چاکلته؟ نه منتظرش بودم. کامنت بعدی رو بخون. بستنی تریپل چاکلت. دو تا شرکت دیگه هم این بستنی رو دارن، یکیش کاله است، یکی هم میهنه، ولی اونا ظرفی هن، چوبی نیستن. تریپل چاکلت بستنی روز یه جورای اسکی از دبل چاکلت اون یکی هاه، ولی این سه تا چاکلت توش به کار رفته. ببین، یه شکلات قهوه‌ای شکلاتی اینجا، یه شکلات سفید زیرشه و داخلش هم بستنی شکلاتیه. این میشه تریپل چاکلت. بستنی خوشمزه ایه. بستنی های روز کلن بستنی های خوشمزه ایه، ولی بستنی های گرونی هم هستن. قیمتش چنده؟ 40,000 تومنه. این خوشمزه تره یا پسته؟ این خوشمزه تره یا پسته؟ این من عاشق شکلات هم. خب بریم کامنت بعدی. یکی از چیزایی که خیلی گفته بودن موگو موگو بود نوشیدنی موگو موگو. یکی از گرونترین نوشیدنی های غیر گاز داره. من اون مدل ایرانیشو خوردم که 16,000 تومنه. این موگو موگوهای اصل 35 تومنه. حالا شاید هم گرونتر باشه، من ارزون خریدم چون این فروشگاه تخفیف محور بود اون که این ازش خریدم. موگو موگو، این طعمش که من خریدم بلوبریه، طعمای باحال زیادی داره و نکته جالبش اینه که داخلش تیکه های نارگیله. علاوه بر اینکه اون تیکه ها توشه، خود نوشیدنیش بینیم مثل چی میمونه؟ مثل یه بافت ژله‌طوری داره، نوشیدنی ژله‌ای. اینگاه باحال بود اینم، زیاد فرقی با اون 16,000 تومانیه که ایرانیه، دقیقا بطریش هم مثل همینه نداره. یه بار اینو تست کنید بد نیست، کلن چیزایی که رنگ توش زیاده خوب نیست، نخورید. ممنون. بعدی شکلات لاویوای که نوشه خیلی گرون نیست ولی خیلی خوشمزه. شکلات لاویوا رو اینجا داریم ما. معمولا من اینو تو سوپرمارکت میبینم ولی تا حالا نشده بود برش دارم. تو هم دیدی درسته؟ هستش، ولی مثلا نظرمو جلب نکرده بود که برش دارم. این دوستمون گفته زیاد گرون نیست ولی خوشمزه است. قیمتش فکر میکنم 18,000 تومنه. اگه اشتباه نکنم بذارید. نه ببخشید، 25 تومنه. من نصفشو خودم میخورم. داخلش دو رنگ مغز مختلف داره. می‌بینی؟ آره بیسکویتیه. شیرینیش هم اونجوری نیست که مثل کیت کات اذیتت کنه. کیت کات دیدی چقدر شیرینه؟ این لایک متعلق به اونیه که این شکلات رو پیشنهاد کرد زیر کامنتش. و اما آخرین چیز که من یادم رفته بود کامنتش رو اسکرین شات بگیرم، ولی خریدمش. درسته تو کامنت ها نبودی. این چرا برعکس گرفتم؟ چانکیه. چانکی با کرانچی فرق میکنه. نمیدونم فرقش چیه. اگه فرقش رو میدونید تو کامنت ها بهم بگید. و تند و آتشینشه، برای شرکت مزمزه. قیمت این 18,000 تومانه. ببینیم ببینیم چیه. تو تا حالا چانکی خوردی؟ نه. آفرین. ولی شکل کرانچیه، خیلی تنده. میخوای تست کنیم؟ نه. میسوزی، ولش کن. بچه ها خیلی ازتون ممنونم که این ویدیو رو تا آخر تماشا کردید. اگه به این دست از ویدیوها علاقه دارید، ما میخواییم پارت 2 ارزون ترین اقلام سوپرمارکتی که شما عاشق بشیشو بسازیم. تو کامنت ها به هم بگید که چیان، بهتریناشو سوا میکنیم میاریم و یه ویدیو ازش در میاریم. لایک و کامنت و سابسکرایب فراموشتون نشه. زنگوله ما رو هم بذارید رو آل که وقتی ویدیوی جدید ما نوتیفیکیشنش بلافاصله براتون بیاد. خیلی دوستتون دارم. تا یه ویدیوی دیگه، خدافظتون.